هر وقت که این شعر آقای مشیری رو با صدای شما میشنوم آبرو و حیثیتم میره، چون به تهش که میرسه اجازه میدیم بخونم که شب از جنگل شعله ها میگذر، حریق خزان بود و تاراج باد، من آهسته در دود شب رو نهفتم و در گوش برگی که خاموش میسوخت گفتم مسوز این چنین گرم در خود، مسوز مپیچ این چنین تلخ بر خود، که گر دست بیداد تقدیر کور تو را میدواند. برگی که جدا شده به دنبال باد. حالا آدم میگه ای وای، ببین درباره خودش چی میگه، که گر دست بیداد تقدیر کور تو را میدواند به دنبال باد، مرا میدواند به دنبال هیچ. مسوز این چنین گرم در خود، مسوز مپیچ این چنین تلخ در خود، مپیچ که گر دست بیداد تقدیر کور را میدواند به دنبال باد، مرا میدواند به دنبال